یکی دیگر از تولیدات ماشینسازی سبقت‌اللهی ماشین مخصوص رزوه مخروطی لوله طبق استاندارد NPT است. این ماشین قادر به تولید 6000 قطعه در یک شیفت کاری می باشد، بگونه ای که عملیات باز و بستن لوله و رزوه آن در عرض 2.5 ثانیه انجام می شود. به علت استفاده از کلمپ هیدرولیک و سیستم الکترونیکی جدید در این ماشین، عملیات باز و بسته شدن لوله و کلاج ماشین به صورت خودکار بوده و هیچ گونه وقفه زمانی در آن وجود ندارد. با بکارگیری مکانیزم‌های مذکور استهلاک به پایین‌ترین حد و سرعت تولید به بالاترین مقدار خود رسیده و میزان مصرف انرژی کاهش یافته است. از دیدگاه علمی، این فرایند رزوه به دلیل کار سرد که بر روی قطعه کار انجام گرفته است، باعث افزایش استحکام رزوه نیز می شود. رزوه‌های ایجاد شده با این فناوری دارای دقت لازم در گام و زاویه می باشد و کیفیت سطح به نحوی بوده که در زمان نصب شیرآلات برنجی هیچ گونه آسیبی به شیر وارد نمی شود. استفاده از مکانیزم باز و بسته این امکان را فراهم می آورد که لوله با طول حداقل 3 سانتی متر را بتوان رزوه نمود.